بیننده های عزیز سلام، بازم با یک دیگر از برنامه های زیبایی های بامیان از تلویزیون بامیان با من اسحاق اکرمی خوش آمدین. ما در فصل خزان یک بار دیگر سر زدیم به بند امیر که در دو برنامه قبلی ساعتی که معرفی نتانستیم میخواییم که در این برنامه معرفی بکنیم و مهمتر از همه ای که در بند امیر یک چشمه است مشهور به چشمه شفا و در اینجا خیلی از امتانای ما از ولایت های مختلف میاید برای زیارت و از آب استفاده میکنه از خواب میکنه. پس میریم و چشمه را ببینیم. کسایی که در بند امیر چی به تفریح و چکر میه، چی برای سیاحت میه و چی کسی برای زیارت میه، یک بار حتما سر میزن از این چشمه. این همان چشمه است که مشهور به چشمه شفاست و این باور کنید که در بهار و تابستان هوا ایزی هم که سر دست یاد این سال ما یخ میزنه، اما این وزیر مردم محل میبره این برانده که منوشه از این آب میبره به خاره هایشان برای امام و این اتاقه را که شما میبینید به این بیشتر خانوم ها در داخل از این اتاقه ها میکنه اندازی ها به خاطر ای آب و مشهور به چشمه شفا است که شفا دهنده است و خیلی از مردم ها عقیده داره که با نوشیدن از یا با کردن از این آب چی داره اونا مریضیشان شفا یافته. و در بند امیر امسال در حدود 200 هزار گردشگر داخلی و خارجی آمده و از بند امیر که اولین پارک بودی افغانستان است دیدن کرده. ما هم از این آبال استفاده میکنیم که مزه از چگونه است را خیلی سرده. Thank you.
مثلا از جای صاحب ترسیشی و همه جای خوب هستن و بنابرای جوریستی که زیادتر ترسیشن رو اینجا دفت میکنن خودت در کلومتری یا بیست کلومتری بندمیر کلان شده زندگی میکنی چرا قبل از این آمده که آن باره آن پس آمده؟ نشد دیگه بچه من خواهم آلین باره که از آبایی من دیدم کنه؟ هم دوست ها آمده آبش را استفاده که چطور؟ منام چه هست؟ بیان تاسف آره غرق شد دوم تو بیا گرا خودک دستی می دستید خب تشکر میشه خودم معرفی بکنی نامی چی است؟ نام قاسم است. از کجا آمدی خودت؟ از بامیان آمدی. مرکز بامیان؟ مرکز خود بامیان. چقدر میشه که توله میزنی؟ توله یک سال رنت میشه خطا خورد میزنی. دویم توله نه. چرا توله میزنی دلیل چیه؟ دلیل چی رنم خونه میره. شوق داره که دلیل هم شوق است دیگه. مثلا من خودم که هستم صدای توله را نسبت به خیلی از آلات موسیقی دوست دارم. به خاطر که صدای شیرین داره اما خودت که به عنوان یک کسی که توله میزنی یک دلیل داره که رو آورده به توله زدن توله زدن از خاطر شوق است که میزنیم بیشتر چه وقتهای روز توله میزنی؟ روز یعنی میتر روزایی که انت میله بریم توله میزنیم هم چکر بس بله چرا امروز به بندمیر آمده؟
امروز یک تعطیلی بود، انتر اومدیم دیگه، جمعه بود دیگه، بشار خط بشار اومدیم. این بندیمیر که اومده اینج بیشتر آبازی میکنه یا اینکه کشتیرانی میکنه چیکار میکنه؟ آبازی هم میکنه، کشتیرانی هم میکنه، برای چکر هم اومدیم خط بشار اینتره امروز بیام اینجا بگم. بسیار خوب. سالانه چند بار بندیمیر خودت میای؟ سالانه دو وقت سه وقت میایم. خودت به عنوان یک بازدید کننده بندیمیر اینج چه مشکلات روبرو میشی؟ چه کمبودیا رو میبینی؟ مشکلات کنجی روبرو نمیشه، مشکلات همین روبرو میشیم که از خاطر این سرک اینجا خراب است، یک دیگه اینجا فهمیده دو جای فهمیده باج میکشیم، یک دفعه اونجا پیسه میگیره، یک دفعه خود بنده میره پیسه میگیره، از خاطر نمیدی. خواست از حکومت چی هست در کدام بخش باید توجه بکنه؟ بخش امزی توجه کنه که سرک بنده میره پخته شد، که من پیسه ای مردم از خاطر امزی کم بگیرم، دو هم در اونجا پیسه میگیرم، هم دینجا پیسه میگیرم. امروز دیگه دوستای مازن زنگ زدن از ولایت قندوز که با کی آمدن، ما گفتیم فلانی فلانی قارص بسم الله خان و اینا مثلا از چی آمدن، از پل خمری آمدن، وایس فلانی از عباس آمدن دیگه. باز گفتیم که ما اونا گفتن که ما بخیر اگر رضای خدا باشه سود بیا پس ها، باز ما مزایمتان میشیم، باز ما میاییم با همین قدیم ها بازم تا چکر بونیم، ما اینجا عکس گرفتیم دیگه که دزمان روان که امنام خوشحال شدیم. واقعا یکان جایی بسیار، یک جایی سمیمیت، یک جایی بسیار آزاد، یک جایی بسیار وسیع، آدم مثلا میتونه از همه نگاه خود محفوظ اختیار کنه، میفهم میخواه میتونه بسیار احساس میکنه که مثلا یک جایی هم میدین بسیار راحت، هیچ بدنی کردن ترس و هراس، بدنی کردن تشویش دیگه، فضل خدا از همه دغدغه آدم راحت‌تر هستن. خود واقع امیدوار دزی هستیم که کلگی افغانستان یک روزی شه و یک روزی به این آرزو بشیم که کلگی افغانستان آرزوی ازیره داشته باشه که ما در یک جای شب بریم، روز بریم، خیمه بزنیم، آزاد تفریح کنیم با فامیل خودم، یک کس مزاحمت نکنه، کسی نگه که کجا میرین، شما چی کار هستین، و احساس ازیره نکنی که شب ما رو گرگ مخوره، آدم مخوره، مکشه فلان میزنه بسان. یک جای واقعا در جای بندی امیر، پارک بندی ملی بندی امیر واقعا یک جایی هست که آدم از همه گپ خود محفوظ اختیار میکنه. از این فکر میکنه آرمه محترم واقعا در سرک استاد کردیم، اما شیشه هم چیزی بالا پایین نمیشه، خراب شده، اصلا احساس زیر نمیکنه که کسی میاد داره دزدی میکنه، یادی میکنه واقعا این احساس حتا از یک وقت اول پسند کردیم که مثلا شیشه محترم بالا نمیشه، هیچ چیز داخلش مثلا اگر گفت اینجا مثلا فکر که کمی جمان ده، فکر که خانه داخل خانه باشه، این واقعا یک جای خوشی است، واقعا یک جای عزیز است که آدم احساس خوشی میکنه، واقعا از این آدم میگه که من باید همیشه همچین جای باید به تفریح بره، باید مثلا دیدن کنه تام. بله، در اینجا ما میبینیم که دختر خانم ها است دیگه، زن ها است، خیلی فامیلی میایه، کسی مزاحمت نمیکنه؟ نه، ما الحمدلله خود ما تقریبا چندین سال پیش گفتیم که مثلا 2-3 سال که رفت آمد میکنیم جمع فلان خانی مون دین بامیان است دیگه، می با فامیل می همیشه مثلا با فامیل هم پیشتر گفتیم که هیچ کس فضل خدا تا هنوز دما نگفته که کجا میرین یا کجا نمیرین، چی کار هستین، که مثلا دختر است یا زن است یا مرد، همگی امی احساس زیرا داره که با فامیلش خوش باشه، اگه شما هستین، اگه ما هستیم، اگه هر کسی که هست اینجا و هر کس هم با فامیلشون خوش هستن، واقعا احساس زیرا نمیکنه که مثلا یک کسی مزاحمت میکنه یا کسی مثلا تهدید میکنه یا کسی مثلا فکر میکنه که قابل نگرانی باشه نیست. یعنی مثلا فامیل خودم مثلا دیگه کاسه میکنه که مونیم خود ما دسری بندا میریم طرف معترف مال بازار رفتیم، اصلا احساس زیرا نمیکنه که یک بچه جوانی یا مثلا یک مزاحم یا کسی که مثلا یک گپ گدایی میزنه، فضل خدا از این گپا کاملا محفوظ است. انسان چرا به تفریح نیاز داره؟ و انسان یک مخلوقی است که همه چیز نیاز داره،
این تفریح یه چیزی هست که مثلا روحیه انسان فکر کنه شاد نگاه میکنه. خود من ذاتا یعنی تقریبا 50 سال آدم هستم، چون من چندین سال دیران بودیم در پاکستان بود. چون من همیشه من خود سیاحت تفریح زیاد خوش دارم و همی احساس میکنه که مثلا تفریح سیاحتی است که آدم این من پیش خود احساس میکنه که عمر آدم 50% بالا میبره. در نظر شادمانی روحیه یادم حالا هم 30 ساله از ماست بابا چوک چوک میگرده. نه حالا نام خدا دار بچه 30 ساله رو معلوم میشه. 30 ساله رو معلوم میشه. انسان کلی انسان نیاز داره بازم تفریح چیزی هست که همیشه آدم من فکر میکنیم همیشه شاد هستی همیشه خوشحال هستی، چون این غم هاست این رنج است که انسان پیر میکنه انسان ضعیف میکنه انسان باعث میکنه که آدم امی روز به روز مثلا تو خسته به بدن اتم مریض شه نه مریض یا تکالیف های تفریح هست که همه گپ ها از ذهن آدم دور میکنه احساس میکنه که واقعا خوشبخت ترین جوان هستی.